اول ماورا، آخر ماورا، وسط ماورا، همه جای ماورا کریستال هاست. سلام، به اشاق علوم غریبه کیا هستم. شاخه سوم علوم غریبه. انرژی ها و چاکراها برای ذخیره انرژی کریستال ها مهمترین ابزار ما هستند در بحث انرژی ها. کریستال ها یک سری فلش مموری هن که چند میلیون ترابایت انرژی های محیط رو تو خودشون ذخیره کردن. این انرژی ها میتونن مثبت باشن، میتونن منفی باشن، میتونن در مخرب ترین امور استفاده بشن، میتونن در مثبت ترین امور. 3 مدل کلا کریستال بیشتر نداریم. یا کریستال هایی که در جاهای شکل گرفت، اینا دارن انرژی محیط رو ذخیره میکنن تو خودشون. فکر کنید در یک محیطی که تاریخ انسانی بسیار زیاد داریم، جنگ های زیادی داشتیم، اصلا مختصات عرض 33 در نظر بگیریم که در موردش خیلی صحبت میکنیم، راجع به مختصات مقدس در دنیا، جایی که انرژی ها خیلی تاثیرگذار بوده تو طول تاریخ. و کریستال هایی که اونجا بوده جنگ های زیادی دیده، شکنجه دیده، خونریزی دیده، انرژی های منفی داره بسیار. یا کریستالی که در جاهایی بوده که بسیار انرژی های مثبت داشته و انرژی مثبت رو تو خودش ذخیره کرده. یا کریستال هایی که از اقیانوس و هنوز اصلا بشر نتونسته بره اونجا که بخواد انرژی قرار بده یا نده و این کریستال ها خالی هن. برآیند انرژی که در یک کریستال میمونه، مطمئنا این کریستال در محیط هم انرژی مثبت میگیره هم منفی. برآیندش این که مثبت تر باشه یا منفی تر، انرژی که ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. فکر کن یک باتری در طبیعت افتاده و وقتی میریم برش میداریم، میتونیم از تمام انرژی موجود تو این باتری استفاده کنیم و این میشه بحث استفاده از کریستال ها. کریستال ها اون خازنن، اون باتریان، اون فلشن که توش این همه انرژی خوابیده و ما میتونیم هم انرژی رو بذاریم توشون. چه انرژی رو بذاریم توی کریستال؟ انرژی منفی درون خودت رو. بحث برون فکنی که میخواد انرژی ها رو بکشه، پاکسازی کنه چاکراها رو، از یه ابزار باید استفاده کنه. کجا این انرژی ها رو در بیاریم، کجا بذاریم؟ اون کریستال است. یا در بحث وسل یا وسیله انتقال انرژی، موجودات ماورایی برای اینکه به رلم ما بیان، یعنی به دنیای سه‌بعدی ما بیان، از یک وسل استفاده میکنن. وسل یعنی جسم که این وسل یا فامیلیا یا انسان یا کریستاله. 3 مدل بیشتر وسل وجود نداره. فامیلیا حیواناتی هستن که میشه وسلشون کرد. ما رو گربه و میرسیم به تک تکشون صحبت میکنیم چطوری اصلا یک فامیلیا باید درست بشه ازش استفاده کرد. وقتی که روح انسان انقدر کوچیک بشه که بتونه شیر کنه جسمش رو با موجودات دیگه، که توی علوم غریبه سنتی اسمش رو میذارن تسخیر شدگی، ما بهش میگیم وسل. اون انسان میتونن در جسمش بیان و برن. چطوری جلوی این قضیه رو بگیریم حالا میرسیم همه رو توضیح میدیم. و بعد کریستال ها، پلزنت ترین جایی که موجودات ماورایی دوست دارن بیان و برن کریستال هاست. ما با کریستال ها پورتال به دنیای دیگه باز میکنیم و موجوداتی از دنیاهای دیگه میان تو کریستال ها اگر نخوایم جسم خودمون رو تقدیم کنیم بهشون. این هم بحث وسله که بسیار مهمه، ساختن وسل، استفاده از وسل های مختلف. اصلا اینکه کریستال ها چقدر اهمیت دارن، اول ماورا، آخر ماورا، وسط ماورا، همه جای ماورا کریستال هاست. مهمترین چیز در ماورا فهم کریستال ها و استفاده از کریستال هاست. مهمترین میوه‌ای که این کائنات سه‌بعدی در اختیار ما گذاشته به عنوان یه ابزار که ازش استفاده بکنیم و از این دنیا بریم جاهای دیگه و برگردیم یا در همین دنیا دخل تصرف انجام بدیم، کریستال هاست.
پس این هم شد بحث انرژی ها. حالا چاکرا، یک جریان کندالینی داریم ما که 7 تا چاکرا داره. فکر کن یه رودخونه رو در نظر بگیر، بدن تعداد خیلی زیادی چاکراهای فرعی داره، 7 تا چاکرا اصلی داره. این 7 تا چاکرای اصلی از چاکرای ریشه است که بین دو پاه، همینجوری یه رودخونه است که میاد تا بالای سر بالا. 4 انگشت بالاتر میشه چاکرای 2 که چاکرای جنسیه. چند انگشت بالاتر از ناف میشه چاکرای 3 که چاکرای خورشیدیه. چند انگشت بالاتر روی قلب، حدودا وسط قفس سینه، میشه چاکرای قلب که مسئول عواطف و احساسات ما. چند انگشت بالاتر روی گلو میشه چاکرای 5 که مسئول خلق ماست و انرژی هایی که ما بیرون میدیم. و بین پیشونی، بین دو چشم در پیشونی میشه چشم 3 چاکرای 6 و روی سر میشه چاکرای تاجی، چاکرای 7. این کانال رو بهش میگن جریان کندالینی که انرژی که ما رو از زمین که جسم بزرگتره وصل میکنه به کل کائنات و یک انرژی از درون ما رد میکنه. یک انرژی دیگه، حالا گفتیم در مورد کریستال ها صحبت کردیم، این کریستال ها چرا مهمن؟ یکیش اینه که جاذبه بعد 5. جاذبه نور رو در خودش حل میکنه، زمان رو کند میکنه و جاذبه فورس بعدی قدرتمند برای ابعاد بالاتر. جاذبه اجرام بزرگ در اجرام کوچیک. ما به عنوان یک جرم کوچیک تمام مودمون رو، تمام طبعمون رو از زمین داریم که جرم بزرگه و وقتی ماه به ما نزدیک میشه طبع و مودمون به اندازه‌ای تغییر میکنه. وقتی زحل نزدیک میشه، وقتی عطارد نزدیک میشه، وقتی مشتری نزدیک میشه، وقتی خورشید میاد و میره، یه چرخه های تکرار شونده داریم. انسان اولین چیزی که شاید متوجه میشه اینه که فصول وجود داره و یک سری چرخه های تکرار شونده وجود داره در طبیعت و این چرخه های تکرار شونده میتونه روش برنامه ریزی بکنه، چیزی به اسم کشاورزی رو خلق بکنه و این اولین جاهاییه که تکنولوژی داره شکل میگیره و ما میتونیم با پیشبینی آینده یک برنامه ریزی رو انجام بدیم و حرکت کنیم به عنوان یک گونه بشر، یک گونه حیات، هوموسیپینز. و زمانی که انسان پیچیده تر میشه، مثل مایه ها، مثل ازتک ها، کلندرهایی رو درست میکنه که این چرخه های تکرار شونده رو بیشتر و بیشتر حدس میزنن. این پایه‌ریزی استرولوژی کنونیه که هر بار عطارد به زمین نزدیک میشه، در یک وضعیت خطی مثلا با خورشید قرار میگیره، بشر چه حالتی بهش دست میده، یا هر بار که ماه گرفتگی صورت میگیره بشر چه حالتی بهش دست میده. و این تغییر، این شاید تأثیر جاذبه اجرام بزرگتر به اجرام کوچکتر که ماییم چیه و چطوری میتونیم روش برنامه ریزی بکنیم، مود چنجمون رو چطوری بالانس بکنیم. و این شاید بحثیه که در موردش صحبت کردیم به عنوان بحث مختصات، 4مین شاخه علوم غریبه است که مختصات ما در زمان و مکان کجاه، تاریخچه ما چیه، به عنوان یک گونه ارگانیک یعنی سه‌بعدی، یعنی متعلق. یک جمله معروفی هست میگه we are star stuff، ما از ستارگانیم. یعنی هر چیزی که در این اجرام آسمانی وجود داره در ما هم هست، در همه این متریال عالم هست که جدول مندلیوف رو نگاه کنیم متوجه میشه که این عالم از چیه. we are star stuff.